بله دوستای عزیز، رفتیم و میان برنامه را یک جا تماشا کردیم و باز هم مهمان عزیز ما دکتر صاحب صبور صابر، متخصص جلدی و زیبایی و همچنان مسئول شفاخانه زیبایی زیتون می باشد. خوش آمدین دکتر صاحب. دکتر صاحب خوش آمدین، صبح شما بخیر. برام خداوند بزرگ عزیز سلام ادب دارم خدمت شما هم قرن شما تمام بیندگان عزیز که ما را تماشا میکنن. تشکر خانواده فامیل، الحمدلله دکتر صاحب کلی خوب هستن. اما حتی نفر دون دروازه هم خوب است. سلام میگفت. کسی که شما را جواب میده بیشتر. بازم نگفته نمونه که موضوع برنامه ما اگزما یا درد. خب یک موضوع بسیار جالب و موضوعات زیاد انتخاب کردیم امروز. اگزما یا درد یا به اصطلاح منش درد بگم، یکی از یک تعداد از امراض خارجدار و عود کننده یعنی دوباره پس پیدا شونده است که عوامل مختلف می‌سببش شود. اگزیما نظر به سن سال و نظر به موقعیت کاری فرق میکنه. درست. اگزیمایی که در اطفال خیلی معمول است، امو اتوپیک درماتایت است یا یکی از اگزیماهایی است که طفل روی یکش خشک میشه، بدنش خشکی پیدا میکنه، قسمتهای روی آبزدن گاهی پیدا میکنه، نظر به شدتش میباشه که یک فرد چقدر مساعد است به اگزیم تا عوامل دیگه مداخله کنن سبب یک التهاب پوستی شود. خب التهاب است. التهاب پوستی است در کل اگزیما ها. میشه که حاد یا دفعتن پیدا شه، میشه که مزمن یا کرونیک باشه. اگزیما هایی که خیلی معمول است ما میخوایم نام بگیریم با سرش بحث میکنیم. اما اگزیما های دور طفلی که به نام اتوپیک یاد میشه، اگزیما های سر و قسمت هایی که مو داره به نام سیبوریک درماتیت یاد میشه که با توأم با سب و سک و التهاب و با خارش و با سرنچک نیست. بله سرنچک میگه که بین مو که میشه بچه اون یا اصطلاحی میشه با نمیدونم که چیه. یکی خب امراض فنگسی است که دموی زیاد میباشه کلان میشه که مثلا یکی داد افراد سرشون خارش میداشته باشه، پوستک میکنه، گای گای آبزدن شروع میکنه، پشتای گوش آبزدن شروع میکنه و قسمت های اطراف بینی و ابروها و قسمت های سر سینه، قسمت های این قسمت ها آب میزنه و خارش میکنه، گای گای یک نوع مایع زرد از او افراز میشه که به نام سیبوریک درماتیت یاد میکنه. اگزیمای خیلی معمول که پیش کارگرها، پیش خانمان حساسیت تماسی است که دستایشان یا قسمت های بدن که با شوینده تماس میداشته باشه حساسیت میکنن، کسایی که در سمت و گچ و چونه کار میکنن پیش از اونها حساسیت پیدا میشه. اگزیمای کسایی که از رابر استفاده میکنن دستکش میپوشه همیشه با رابر اگزیما میشه که کانتاکت درماتیت میگه یا حساسیت تماسی که دو نوع داره، الرژیک و ایرتان یا تخریش میکنه. ده ای انواع اگزیما، انواع معمول اگزیما است، اما ما اگزیما خیلی زیاد داریم. درست. یعنی در جاهای مختلف بدن و بیشتر در عوامل مختلف، جاهای مختلف، سنین مختلف، افراد مختلف پیدا میشه. دکتر صاحب آیا اگزیما از باعث از بین رفتن قطعی اثر انگشت میشه؟ قطعی نه، اما باعث از بین رفتن موقتی میشه. قابل برگشت. معمولا در این وقتها که ما مشکل داریم، مریضایی که مراجعه میکنن به خاطری که برای بایومتریک میرن اثر انگشتشون معلوم نمیشه، او کسایی میباشه که اگزیما یا حساسیت تماسی داره، کانتاکت درماتیت میگن. کسایی که با صابون کار میکنن، کسایی که در با محیط چونه و گچ سمت کار میکنن پیشان حساسیت پیدا میشه، پوست تخریب شده میره تا زمانی که امون نشانه های انگشت به صورت موقتی از بین بره و نشانه انگشت به صورت دائمی زمان از بین میره که طبقه دوم پوست کاملا تخریب شود، مثلا در سوختگی ها، در ضربه ها، در عملیات جراحی، در این صورت میشه که در تیزاب میشه که برای همیشه از بین بره. دکتر صاحب چطور بشناسیم که نمی درد است یا مثلا یا بیماری دیگه در پوست ماست؟ مشخصات همین خوب برای دکتر هم خیلی سخت شناختنش. چون بسیار مخلف است. خیلی شباهت هاست بین اگزیما ها، امراض فنگسی، امراض دیگه میشه بسیار شباهت داره. اما چند وصف داره. اگزیما ها امراض خارج دار است. درست. امراض مایل داره که دوباره پس پیدا شه و مایلان به پیشرب داره. زمانی که التهاب پوستی توأم با خارش دوامدار می باشه و تکرار پیدا میشه میگیم اگزیماست. خیلی خوب. دکتر صاحب امروزه که ما میبینیم متوجه هستیم اکثریت مردم به می اگزما دچار است و خیلی جوانا و مردم ها رو که میبینیم میگه درد داری یا اگزما. عامل چی می باشه؟ در مردم افغانستان بیشتر اگزما است. تمام افراد دنیا یک بار اگزما را تقریبا اکثریت قاطیش یکی از انواع اگزما را تجربه میکنن. عوامل درونی و عوامل محیطی داره. عوامل درونی عوامل شده میتونه مثلا افرادی که مساعد به اگزیما میباشه، اطفالی که با بونه اتوپیک یا بونه اتوپیک درماتیت پیدا میشه همیشه مساعد به اگزیما میباشه.
عوامل درونی دیگه امراض است، امراض التهابی یا میکروب باشه، امراض میکروبی کسایی که گلودرد میشه پیش از اونها که اگزما میشه، اگزما میشه شدت زیادتر شوه. اگر یک میکروب در بدن مداخله میکنه میشه شدت اگزما را زیاد کنه. دیگه عوامل خارجی به نهایت است. مثلا یک کس میگه من رفتم حساسیت خود را تست کردم و با هیچ چیز حساسیت بودم، اگزمای من به خاطر دی است. یک اشتباه قطعی است، چون میتونه که اگزیما هم عامل درونی در این وقت داشته باشه هم عامل بیرونی. درست. و یک کسی بنیه مساعد ارسی به اگزیما میداشته باشه، تماس میکنه با دستکش رابری، پیشان حساسیت پیدا میشه که یک نما اگزیمایی است که بنیه مساعد داری فرد و عامل خارجی با یک جای میشه، سبب یک التهاب پوستی میشه. یک کسی میره به کرد خود میره، به باغ خود میره، خصوصا در موسم خزان و موسم بهار که برگا یک مقدار خوش در داخل باغ می باشه، این به صورتش شمالی را میزنه، به می آفتاب که مواجه شوه یک التهاب بسیار شدید و خراب پیدا میشه به قسمت صورت و دست که تورم پیدا میکنه، خارش پیدا میکنه، سوزش پیدا میکنه، آب زدن پیدا میکنه. درست. و پوست کاملا به اصطلاح عامیانه بگم شاریدگی پیدا میکنه، اما زمانی که تداعیش پس بهبود پیدا میکنه. مشکل کاری جس این فرد هر زمانی که با امی مواد دوچار شود دوباره سبب حساسیت از میشه. درست. هوای کابل اگر خانم عباسی سوال که عاملش خوب میکروب گفتم ایتون که عاملش یکی از فاکتورهای تجدید کننده است که این زمینه سازی میکنن، عامل اصلی از این بنیه مساعد ارسی میباشه. این هوای آلوده که در کابل درم دکتر صاحب، هم آب تک مقدار رو دست، هم زباله و کثافات داریم و هم دود زغال سنگ، اینا هم سبب درد میشه در پوست مردم. سبب تجدید بعض اگزیماها شده میتونن. بله، سبب تجدید بعض اگزیماها شده میتونه یک فرد مساعد و حساسیت از اونا میتونن که با محیطی که آلوده باشه، چون یک مقدار موادی که او حساسیت داره میشه در محیط آلوده باشه، زمانی که به صورت از و به دست از او میخوره سبب میشه تا حساسیت پیدا کنه و امو خارش و سوزش و بالاخره اگه بسار مزمن میشه، یعنی وقت زیاد هم میگیره، پوست خود زخیم میکنه، پوست پوستک پیدا میکنه و یک پوست قشت بسیار سخت و زخیم ساخته میشه در روی پوست. بسیار. مثلا یک کسی اگزیم داره، کرونیک یا اگزیم مزمن داره، اما قسمت هایی که مساعد ببینید که پوست زخیم تر میشه، اما خطوط پوست بسیار واضح دیده میشه و یک حالت التهابی پیدا میشه که خارش بسیار شدید داره، متاسفانه هر قدر او را میخارن اما خارش از او رفع نمیشه، چون پوست زخیم شده، اما ما که میخارانیم احساس ما مرفوع نمیشه. درست درست. آقای عزیزاده تلفن اگر فعال بکنین میشه که در این لحظات دوستا مشوره دکتر سوا بگیرن در ارتباط به مسائل جلدی و زیبایی، میشه که تماس بگیرن، حدود 15 دقیقه کمتر و بیشتر فرصت داریم تا از ساعت 9. بفرمایید خانم عباسی صاحب، اگر دکتر سوا بهترین راهکارها برای یک جلد زیبا یا پوست زیبا چیست؟ دور از اگزیما یا غیر از در کل؟ در کل چندین بار تکرار کردیم، بار در برنامه ها تکرار کردیم. وقتی که ما میخواستیم یک پوست زیبا داشته باشیم، باید عواملی که پوست تخریب میکنه از او ما دور باشیم. استرس باید ما دور باشیم، خواب خوب داشته باشیم، از آفتاب باید دور باشیم، زیاد آفتاب استفاده کنیم، تغذیه را باید متعادل کنیم، از هر غذایی که بدن ما ضرورت داره بگیریم، مایعات زیاد بگیریم، از موادی که به پوست ما آسیب میرسانه، مثلا صابونای تیز، مواد آرایشی با کیفیت پایین، از اینا کمتر استفاده کنیم. بله. و هر زمانی که مشکل پوستی پیدا میشه نباید خود ما تداوی کنیم. گوگل دکتر نیست. یک چیز باید بگم تو واضح میخوایم در برنامه که گوگل دکتر نیست و یوتیوب هم استاد نیست. چون زمانی که ما میبینیم اکثر مریضا می روشای استفاده میکنن، سرچ میکنن مرض خود در گوگل برای او دوا میگیرن. داله که در جلدی بیشتر از 3000 مرض جلدی است، 10 یا 12 علائم داره. شما ببینید چقدر با هم شباهت داره امراض. بله بله. و باز تداویات تخصصی می باشه در گوگل، هر معلومات نادرست در گوگل ثبت است. زمانی که ما سرچ میکنیم ده ها معلومات نادرست میاد. یک مرض بسیار عادی می باشه، برامایی رو میگن که سرطان جلدی است. یک مرض بسیار وخیم می باشه، بسیار ساده فکرش میکنن. و یوتیوب هم استاد نیست. اکثر دوست و اکثر دکتر صاحبایی که با کار شروع میکنن میرن، کل توکل و توقعشون از یوتیوب است. یوتیوب هم میبینن کارهای خود شروع میکنن که اشتباه محض است، چون در سایت هایی که بسیار معتبر در تبعات به نام هنری، یک سایت است، هنری سایتش تقریبا
بسیار قیمت است، سالانه در حدود 100 دلار تو باید بپردازی تا عضویت حاصل کنی. در اوج باز معلومات تحقیقات است که اجرا شده، اما باز هم میگن که سر 80% او تحقیقات هم شما اعتماد نکنین. باید دکتر باشی که خوب از بعد تحقیق کنی که کدام میتود تحقیق خوب است، کدامش درست تحقیق شده، سامپل سایز یا بالای مردمی که تحقیق شده چقدر است. از روی از این تحقیقات سنجش میشه، بعد از او در هنری میه و دکتر میتونه از او استفاده کنه. پس اگه گوگل دکتر می بود، معلوماتش چیز می بود، هر کس در خانه خود دکتر خود بود، ضرورت نبود ما قلب خود ما قلب خود تداوی کنیم یا فشار خود یا شکر خود. خوب برای بعض معلومات های عاجل که دکتر دو ضرورت داره با اونا خوب است که راهنمایی میکنه و خوب بده تحقیق کنه. بسیار خوب. در افغانستان دکتر صاحب واقعات چی هست از درد پوست که کسایی که نزدشون مراجعه میکنن اینا به خاطر چی بیشتر مبتلا شدن، چی نوع درد هست، اگر معلومات بدین که مردم آگاهی بیشتر بدن. خوب سه نوع اگزیم خیلی زیاد است. یکی دوره طفلی که گفتم اتوپیک درماتیت است که در حالت طفلک بسیار تکلیف میباشه، نظر به شدتش فرق میکنه. پیش بعض اطفال یک خارشته که خشکی پوست پیدا میشه، پیش بعض اطفال حد می باشه که قسمت های گونه ها مکمل شاریدگی پیدا میکنه، خشکی پیدا میکنه، قسمت سر یک کپک میگیره، کپک زرد میگیره و قسمت بدن شاریدگی پیدا میکنه. این رو به نام اتوپیک درماتیت میگه. درست. این باید مرحله فعالش، مرحله حادش تداوی شه پیش دکتر. بعدن والدین تا سنه که طفل این مرض پیش گم میشه، چون در سن تغییر میکنه معافیتش، تا او سن باید همیشه پوستش چرم نگاه کنه و مواظب پوست طفل خود باشه. این در دوره طفلی است. در دوره جوانی معمولا دو اگزیم یا دو نوع درد بسیار معمول است. یکی اطراف موی و اطراف سر می باشه که به نام صبوریک درماتیت یاد میشه که سبوسک سر یا چربی سر توأم با خارش و التهاب و سوزش می باشه که میتونه اطراف بینی، پشت گوش و قسمت های ابرو و ریش و قسمت های سر سینه یا صدر هم بگیره. این معمول است. و اگزیم یا درد دیگه که بسیار معمول است، عمو حساسیت تماسی است، پیش خانم‌ها زیادتر می باشه، چون در خانه کار میکنن با صابون، با شاینده، با پودر کالوشی، مایع ظرفشویی، همیشه متوجه نمیشن که دستکش بپوشن، از دست شروع میشه یک خارش و این خارش ها سبب میشه تا که تخریب پوست، التهاب پوست و تخریب پوست شه و بسیار اذیت میشن. در سن بزرگسالتر که ما بزرگتر میشیم، سن ما زیادتر میشه، باز یک اگزیم یا یک حساسیت دیگه زیاد میباشه که حساسیت با رنگ موی است. این خیلی معمول است. یک تعداد زیاد دوستا با رنگ موی حساسیت شروع میکنن، اما بعد از چند بار استفادهش، چون هیچ وقت اولین حساسیت خطرناک نمی باشه، شدید نمی باشه. یک کس 10 بار 15 بار 20 بار رنگ میکنه، آهسته آهسته خارشک شروع میکنه، میگه برو حتما شامپویم خوب نبوده یا رنگ تغییر کرده. بالاخره التهاب شدیدتر شده، میره به حد کاملا قسمت سر و حتی به قسمت بدن سرایت کنه و تخریب پوستی پیدا شه. در این صورت وقتی که میگی با رنگ حساسیت داری، میگه نه، استدلال میکنن که نه، ما حساسیت ندارم چون ما بارها استفاده کردیم، اون وقت هیچ گپ نبود. از داره که حساسیت آهسته آهسته ایجاد میشه، اما یک بار که ایجاد شد در بدن هیچ وقت فراموش نمیشه، چون به سیستم دفاعی بدن ای کود روان میشه. موادی که باشه کودی که روان شد، اید باعث یک اجنبی میشناسه. سیستم دفاعی هر زمانی که با خودش و با امثال نزدیک ساخت از نظر ساختمانی نزدیک به ماده باشه ما تماس کنیم، حساسیت بدن شروع میشه و یک عکس العمل بسیار شدید نشان میده و هر بار عکس العمل شدیدتر میشه. درست. بسیار خوب. دوستایی که اگر سوالایی داشته باشن میتونن که شماره تماس منوکن فعال است 0202503444 و 0202503888. مشوره های جلدی و زیبایی شما با جناب دکتر صبور صابر، متخصص جلدی و زیبایی و مسئول شفاخانه زیبایی زیتون. سلام و وقت شما بخیر. بسیار خوش آمدین. سوال خود از دکتر صبور مطرح کنین. سلام دکتر صبور. علیکم السلام و رحمت الله. خوب هستین؟ صحت خوب؟ لطف میکنین، مهربانی خواهرم. دکتر صاحب ببخشید، یک سوال داشتم. من میجوزم زیاد خشک است از روی پوست، زیاد خشک است، لکان زیاد داره، هم تو تاریک است. باز از من یک قسم از زیر پوست فکر کنم که چرب است، همون بخارای کلان میبره، همیشه روی همین قسم زیاد اذیت میشم. کدام مواد را استفاده میکنی خواهرم، به خاطر بخار یا به خاطر روشن شدن؟ ای تو مشخص نیست که از چی استفاده میکنم. صابون هر قسمی که باشه استفاده میکنم، هر صبحی صابون امره صابون میشیم، مگه نشیم بخارم خیلی زیاد میشه. باز امره صابون که میشیم روی خیلی خشک میشه از روی پوست.
دیگه کریم هر قسم کریم استفاده میکنم، زیادتر تو چی نیست که من از کدام کریم مشخص باشه که از کدام زیادتر استفاده. به خاطر روشن شدن پوستتان از کدام کریم خاص از سیمساری یا دواخانه خانه گرفته باشین؟ ببخشید دکتر صاحب نفهمیدم. به خاطر روشن شدن پوستتان یا از بین رفتن دانه ها از سیمساری ها و یا دواخانه ها خودتان کریم نگرفتین؟ گرفتیم دکتر صاحب، پیش دکتر صاحب هم خیلی مراجعه کردیم، دکتر دواش فایده نکرد، اما خود ما هم از پیش از سیمساری چیزا دوا گرفتیم به خاطر روشن کننده جلدی از بین بردن لکه چیزا. بسیار خوب است خانم. تشکر. توضیحات دکتر صاحب از طریق رادیو تلویزیون بیننده و شنونده باشین. تشکر. تشکر خدا. وقتتون بخیر. موضوعات بسیار خوب و سوال کردن. یک موضوع نبود که چندین موضوع بود. اول میم سر چربی پوستشان. درست. چربی یک طرف قضیه است و رطوبت طرف دیگه قضیه است. ما همیشه هم یک تعداد وقتا یک زمانای ما پوست چرب بدون رطوبت داشته باشیم که مریض احساس گرفتگی و خشکی میکنند، یک حالت التهابی نشان میدن، و زمانی که پوست مریض چرب میباشد، دانه ها میباشد، مریض کوشش میکنه چربی را با صابون رفع کنه. هر قدر که ما صابون میزنیم پوست طبقه اول پوست خشک میشه. هر زمانی که طبقه اول پوست ما خشک شد، بعد به بدن به مغز پیام میفرستن که خشکی است. پس از اونجا فرمان رو صادر میشه که باید چربی زیاد شود، به صورت فیدبک یا به صورت بازدهی پس دوباره چربی باید از چند وقت زیاد میشه که سبب بخار میشه و سبب تشدید بخار میشه. و هر پوست ما نمیتونیم که چربیش از بیرون خوش کنیم، باید دواهای استفاده شود که تولید چربی را کم کنه. درست. دواهای استفاده شود که التهاب را کم کنه، بخار را کم کنه. یک طرف قضیه، طرف دیگه ای که خواهرم اشاره کردن، گفت ما پیش دکتر صاحب رفتیم خوب نشد. توقع نداشته باشین که یک مرضی که براتون 5 سال پیدا شد، 5 سال دوام کرده، در یک ماه گم شود. این یک توقع خیلی بالاست. امراض مزمن یا امراضی که دیر دوام میکنه، دیرتر خوب میشه. یک دکتر نمیتونه یک دوای بسیار قوی براتون بده، چون منطق تفاوت برش اجازه نمیده که پوست تخریب کنه. پس باید دوایی را استفاده کنیم که عوارض کمتر داشته باشه، مؤثرات زیاد داشته باشه، قیمت کم داشته باشه. و ما برای که دوا در کابل است. است. ده تمام میشه، مگر مریض اگر قناعت کنه، اگر حوصله کنه، بار بار تشخیص مشکلی مشکلی تو که 5 سال شده به یک ماجور نمیشه. ای تو کسا می اکثریت تو وقت میان که خصوصا دختر خانم ها که 20 روز وارسی من در روی من خوب شوه. این فرمان که صادر میشه دیگه دست پای دکتر میره که ما برای چی کنم. اینجا قضاوت بسیار مشکل است. پس امراضی که زمان میگیره، تداوی زمان گیر است. با دکتر خود هر کس که می باشه معتقد باشن دوای خود استفاده کنن، چون دکتر هیچ وقت دوای استفاده نمیکنه که مضر باشه. درست. اما علمش از وقتی که تخصص گرفته میفهمه چی استفاده کنن. بعض وقت پوست عکس العمل نشان میده، حساسیت میکنه، این یک مسئله کاملا جداگانه است. و میمونیم مسئله ای که تاریکه، گفت جلدم یک کمی تاریک است. وقتی که پیش دکتر یک مره رفتن جور نشد، باز میرم به سیمساری. آها. اونجا نشتم میکنم با 100 درصد ضمانت باز پولتم پس میدم. و بنده خدا نه دکتر است نه فارماسیست است و نمیفهمه که پوست چی خواهد دارد، دوا چیست. یک تا دواهای یک تماس دکتر سه بگیریم، آخرین تماس باشه، فرصت بسیار محدود است. سلام، صبحتان بخیر، بفرمایید. سلامت باشین، تشکر از برنامه زیبایتون و سلام بر دکتر محترم. علیکم سلام و رحمت الله. تشکر. اما از دکتر سه محترم سوال داشتم، همه گرد ناف ما یک ذرا موی یادتر داریم پسای شانیم، همی اذیت کننده است بر ما. ما گفتیم اگر کنم چیز شب می را مراجعه کنیم یا چی رقم. درست است محترم، می خواهیم براتون معلومات بدم. تشکر از تماس شما، وقت بخیر، خدا حافظ شما. خب وقتم کم است. زمانی که اینا باز میرن به سیمساری و سیمساری خبر نیست که ما چی میتم، یک تعداد دواهای استرویدی را استروید ما با دواهای میگیم که التهاب به هر التهاب کم میکنه، اما با عوارض خیلی زیاد. زمانی که اینا میگیرن به صورت خود میزنن، یک 4 روز خوب میباشه، ترکیبی یک 2-3 روز خوب میباشه، 4 روز، 1 هفته، 10 روز یا 2 هفته خوب میباشه، به این معتاد میشن. دالی که پوست تخریب کرده میره، بعد از 2 ماه 3 ماه که تر میشه پوستشان بسیار نازک میشه، خارش پیدا میکنه، موی اضافی پیدا میکنه، پوستک پیدا میکنه، حتی به حد نازک میشه که رگای داخل پوست مثل کرمکای جلدی میگن دیده میشه. این حالت آخر تخریب است و این یک احتیاط بسیار خطرناک است که غیر قابل برگشت. اینو چیکار کنن دکتر صاحب؟ اول خو گفتم پیش از دکتر که میرن کوشش کنن که پیش دکتر خود منظم برن تا مشکلشون رفع شه. درست. زود دکترم تغییر ندن. دوم، دوای دکتر بهتر است، اما تنبلترین دکتر دوایش خیلی بهتر است از لایق‌ترین کسی که دستیم سوری کار میکنه.
پس اعتماد به منبع یا مرجع اصلی کنند. بسیار خوب. اگر کوتاهی شده کنید در مورد سوال اخیر. سوال اخیر زمانی که اذیت کننده می باشه و موها اگر بسیار اذیت کننده میشه میتونن از لیزر استفاده کنن. کاملا اگر از بین نمیبرد دو سه چهار جلسه لیزر کنن موها ضعیف میشه. اما اگر میخوان کاملا از بین برن 6 تا 10 جلسه ضرورت است تا موها کاملا از بین برن و موهای زرد تبدیل شوند. اما ما همیشه طرفدارش پیش مردی هستیم که موها ضعیف شود. پس برادر ما میتونن که اگر بسیار تکلیف است، اقتصادشان زیاد خراب نیست، اقتصادشان خوب است، بر شفاخانه که مراجعه کنن، این مشکل قابل تداوی است و این مشکل حل میشه. چند خود مصرف شود؟ پیشبینی نمیشه است نظر به ساحه میشن. اما فعلا در کابل هم قیمت ها زیاد بلند نیست. خیلی خوب است. خیلی خوب. دکتر صاحب یک سوال خیلی وقت آخر شده خانم عباس صاحب یک دقیقه فرصت دارم درست است. خواهر ما که گفتن از هر نوع کریم روی از هر نوع صابون استفاده میکنن. آیا اینام تاثیرات خود داره؟ بله چرا نه، مطابق پست ما باشه همیشه عوارض خود به جا میگذاره. تشکر دکتر صاحب. خیلی تشکر دکتر صاحب. حضور شما. سلام.